سلام، امروز میخوایم یه املت درست کنیم که هم سالمه، هم خوشمزه است و هم خیلی سریع آماده میشه. املت سوفله. 2 عدد تخم مرغ داریم که زرده و سفیدش رو از هم جدا میکنیم. سفیده تخم مرغ رو با سرعت زیاد همزن هم میزنیم. سفیده رو انقدر میزنیم تا به این بافت برسه. به اصطلاح استیف پیک بشه. زرده هم با همون سری هم میزنیم. احتیاجی نیست که بشوریمش. 1/2 پیمانه از سفیده تخم مرغ رو داخل زرده میریزیم و خوب هم میزنیم. مخلوط زرده تخم مرغ رو به سفیده اضافه میکنیم و فولدش میکنیم. یک مقدار هم جعفری تازه برای روی سوفله ساتوری میکنیم. یک قاشق غذاخوری کره رو داخل تابه میریزیم و مواد سوفله رو داخلش میریزیم. شعله گاز رو کم میکنیم. مواد رو با قاشق داخل تابه پهن میکنیم. حدود 2 دقیقه در تابه رو میذاریم تا بپزه. بعد روش یکم نمک میپاشیم. یکم فلفل سیاه و یک مقدار از هر پنیری که دوست داشتید. من پنیر موزارلا ریختم. روش هم جعفری ساتوری شده میریزیم. بعد فولدش میکنیم. به همین راحتی آماده میشه. ظاهر این سوفله خیلی هیجان انگیزه و مزه‌ش هم فوق‌العاده است. امیدوارم حتما درستش کنید و از خوردنش لذت ببرید. روش هم دوباره میتونید برای تزیین جعفری ساتوری شده بریزید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال منو سابسکرایب کنید.